بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. و هدف ما دوستا از این برنامه است که ما در رابطه به جهان، در رابطه به کائنات خداوندی، در رابطه به مخلوقات خداوندی باید تصور درست داشته باشیم. اون تصوری که خداوند متعال از ما خواسته هست. این جهان با خرد و بزرگش، با خردی و بزرگیش، با کائنات خرد و بزرگش، همش خداوند متعال به خاطر یک هدف آفریده است. و ما انسان ها را خداوند متعال در قرآن عظیمشان بارها امر کرده است، متوجه ساخته است که ما باید در این کائنات الهی باندیشیم و از او باید استفاده بکنیم. چرا؟ به خاطر از اینکه خداوند این جهان به خاطر انسان آفریده است که انسان باید در این جهان حرکت کند، سیر بکند و عجایب مخلوقات خداوند مشاهده بکند. خداوند متعال در قرآن عظیمشان می فرماید فامشوا فی مناکبها و کلوا من رزقه و الیه النشور. شما در کناره های این زمین حرکت بکنین. فامشوا فی مناکبها یعنی زمین است، ما بالای زمین زندگی میکنیم انسان ها، ولی خداوند متعال گفت که شما حرکت کنین در روی زمین، بگردین بر چار اطراف زمین و سیر بکنین و کلوا من رزقه و از رزق خداوند استفاده بکنین. به این معنی است که هم خداوند متعال سیر در روی زمین امر نموده است که انسان ها باید حرکت بکنن. سیر در روی زمین به معنی چیز؟ به این معنی است که ما بگردیم، حرکت بکنیم، هم جهان رو بشناسیم و هم در نتیجه سیر و حرکت کردن در جهان ما برای خود رزق و روزی را به دست بیاریم. یعنی اگر دیده باشین یک انسان هایی که تجارت میکنند، تاجران بزرگ و انسان های ثروتمند که هستند، اگر ببینین اونها در ابتدا هیچ چیز نداشتن، ولی وقتی که حرکت کردن خداوند درهای خیرش در پیش روی اینها باز نموده است و اینها توانستند که از نعمتهای خداوند بهره مند شوند. دوستا، یک چیزی که خدمت شما امروز عرض میکنم در رابطه با ما در درس‌های گذشته یک موضوع را اشاره کردیم که خداوند متعال این جهان به اساس اسباب آفریده است. هر چیز سبب دارد و هر سبب نتیجه دارد و مسبب الاسباب که خداوند متعال است. پس هر چیز خداوند متعال این قانون برایش گذاشته است که این کار سببش چنین هست و نتیجهش چنان هست. سببش چنین است و نتیجهش چنان هست. این چی شد؟ این نظام خداوندی است، قانون خداوندی است در این جهان. قانون خداوند است در چی؟ در همین جهان. ما در درس گذشته به دو چیز اشاره کردیم. بعضی انسان ها افراط میکنند در رابطه به مسائل جهان و اسبابی که خداوند در این جهان آفریده است. افراط میکنند که همه چیزها را بستگی میدهد به اسباب و ما وراء الاسباب اونها ایمان و عقیده ندارند. این گروه که تقریبا انسان های هستند که به خداوند متعال ایمان ندارند و نه به وجود خداوند ایمان دارند. گروه دیگری هست که اونها اسباب فراموش کردن، یعنی اسباب ترک گفتن. مؤمن هستن ولی اسباب ترک گفتن. میگن که ما از جمله متوکلین هستیم، توکل داریم بالای خداوند، دیگر از اسباب استفاده نمیکنن. و گروه افراطی بودن، این گروه تفرید کردن در دین. این هم مردود است و او هم مردود است. اونها وقتی که ایمان و عقیدهشان به این رفته که هر چیز
به اساس اسباب به میان می آید و خالق اسباب وجود ندارد، از دایره دین و عقیده خارج شدن. این گروه که مسلمان هم هستن اسباب ترک کردن، اینها هم تفرید کردن در دین و این تصور هم درست نیست، غلط نیست، ولو که انسان ها مؤمن هم باشد. لذا خداوند متعال ما را امر کرده است که از اسباب استفاده بکنیم. آیه را که خدمت شما تلاوت کردیم وقتی که خداوند متعال میفرماید فامشوا فی مناکبها، شما بگردین در روی زمین تا روزی حلال به دست بیارین. در سوره جمعه خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقتی که شما نماز جمعه را ادا کردین، فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض، شما پراگنده شوین در روی زمین. فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله، و از فضل خداوند شما چکنین؟ نور بطلبین، یعنی کار کنین، تجارت کنین، حرکت کنین تا رزق و روزی که خداوند بر شما چی کرده است؟ پیدا نموده است، آفریده است، او را شما به دست بیارین. پس انسان باید متوکل باشد نه متواکل. تواکل به این معنی است که اگه انسان در خانه افتاده و خواب است میگوید که روزی ما برایم میرسد. درست است، روزی هر انسان خداوند متعال تعیین کرده است، ولی به خاطر به دست آوردن روزی هم خداوند متعال چیست؟ اسباب تعیین کرده است. مثلا ببینید یک شخص است درس میخواند، تحصیل میکند و به مراحل بسیار پیشرفته درس میرسد، شهادت نامه ها و اسناد را به دست می آورد. این شخص تحصیل یافته یا درس خوانده وقتی که اسناد بسیار عالی داشته باشد، وظایف بسیار خوبی را برایش داده می شود در یک کشور، در یک جای. ولی یک شخص دیگر است درس نخوانده و تعلیم نکرده، اسناد تعلیمی ندارد، او نمیتواند که برای خود وظیفه پیدا بکند. پس وظیفه پیدا کردن یا کار پیدا کردن این چی است؟ سبب میخواهد انسان حرکت بکند، درس بخواند، زحمت بکشد، میتونه در آینده انسان طبیب شود، پزشک شود، دکتر شود، انجینر شود و دیگر وظایف. این چیز یعنی خداوند متعال این اسباب دنیوی است که انسان باید رو به کار برده. یک دهقان است، دهقان یا کشاورز چی میکند؟ افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. کشاورز یا دهقان چی میکند؟ زمین قلبه میکند و در همین زمین بذرها را کشت میکند. این دانه های چیست؟ دانه های گندم هست، جو هست، جواری هست، دیگر مثلا سبزیجات هست، ترکاری باب هست، همش دانه ها بذرهای دارند. دهقان و کشاورز چی میکند؟ زمین قلبه میکند، این بذرها را در اونجا میگذارد. پس اسباب به کار انداخت. بعد از این که این میروید یا نمیروید این کار خدا هست، چرا که خداوند متعال خود میفرماید در سوره واقعه افرأیتم ما تحرثون، شما یعنی برای ما خبر بتین که آن چیز شما تحرثون یعنی کشت میکنین. شما کشت میکنین، زمین قلبه کردی، زمین درست کردی، بذرها را در اونجا شما کشت کردین، داخل زمین ساختین، آب دادین، کود دادین برش. بعد از او رویدن یا نرویدن به کشاورز و به دهقان و به ما شما تعلق نمیگیرد. در اونجا چیز دیگر است که خداوند متعال هست که همین بذرها را کشت میکند و او را میرویاند. ما کشت کردیم، خدا میرویاند، سبز میکند. انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. یکی حرث است، یکی زراعت است. ببین در این آیه خداوند متعال به دو چیز اشاره کرد. افرأیتم ما تحرثون،
حرث در زبان عربی به معنای چیست؟ کشت کردن یا قلبه کردن. محراث در زبان عربی میکنه. قلبه مثلا زمین شما درست میکنین، نرم میکنین، در اونجا باز بذرها یا دانه ها را کشت میکنین، این حرث شد. بعد از حرث موضوع زراعت میاد. انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. رویدن این دانه ها و این بذرها کار خدا هست، کار ما انسان ها نیست. چرا که از توان انسان خارج است. اگر تمام جهان با هم یک جا شوند و بیاین و بگوین که ما همین دانه را ما می رویانم، ناممکن است، مستحیل است. تا که خداوند متعال نخواسته باشد انسان هیچ کار انجام داده نمیتواند. انسان هیچ کار انجام داده نمیتواند. پس ما امروز در رابطه به مسائل عقیده و جهان همین دو نقطه را داریم که یکیش موضوع ازی بود که انسان ها باید از اسباب کار بگیرن و بعد از استفاده از اسباب انسان چی بکند؟ توکل کند به خداوند متعال، که خداوند بعد از که ما از اسباب کار گرفتیم دیگر کار خداست. یک کسی بیمار شد، دارو خورد، دارو سبب چیست؟ شفای انسان است، ولی شفا دهنده نیست. دارو دوا سبب شفا هست، شفا دهنده نیست. بسیار یک نقطه مهم است. دارو سبب شفا است، شفا دهنده خداوند است. شفا دهنده خداوند است. ما چی میکنیم؟ ما بذرها را در زمین کشت میکنیم ولی رویانده نمیتونیم که ما او را برویانیم. اونجا باز قدرت دیگری است که خداوند متعال است که او را برای ما برویاند. این چیزی باز موضوع عقیده شد. دوم موضوعی است که در عین وقت که ما از اسباب کار میگیریم، اگر ما ترک اسباب بکنیم، این هم یک تصور غلط است در اسلام. ترک اسباب هم چیست؟ یک تصور غلط است در اسلام. ما میگویم ما به اسباب نیاز نداریم. مثل که بعضی انسان ها در خانه خوابیدن و میگوید که روزی ما از آسمان پایین می شود. این هم یک تصور چیست؟ تصور غلط است. هم از اسباب کار بگیریم و هم ما وراء الاسباب ایمان و عقیده داشته باشیم. مثلا در این میان یک فرد مؤمن صادق از اسباب بهره می جوید، اما نه آنگونه که نقش خدا را در نظام علت انکار کند و نه آنگونه که اسباب را بیهوده و بی تاثیر بداند. یعنی انسان مؤمن در همین دو بعد در نقطه وسط قرار دارد، نه در مرحله افراط و نه در مرحله تفرید. هم از اسباب استفاده می کند و هم در عین وقت نقش خدا را در مسائل اسباب فراموش نمی کند. این هم مهم هست که نقش خداوند در وجود اسباب چی هست. مثلا ما اگر قبلا هم یک مثال خدمت شما عرض کردیم، وقتی که باران میبارد یا بارش میبارد، سبب بارش و باران ابر هست و ابر از کجا به میان می آید؟ در اینجاست که موضوع عقیده می شود که خداوند ابرها را چی می کند؟ سوق می دهد. از اینجا به آنجا می رود و از آنجا به اینجا می آید و در اونجا بارش می کند، در اینجا بارش نمی کند. اینجا چیز قدرت دیگری است که خداوند مهیا کننده اسباب هست. خداوند مهیا کننده اسباب هست. ما انسان ها استفاده از اسباب میکنیم. اسباب کی مهیا ساخت؟ خداوند. ما چی میکنیم؟ ما استفاده از اسباب کردیم. تا که خداوند اسباب برای ما مهیا نسازد، ما هرگز او کار انجام دادن نمیتونیم. مثلا میبینین ابرها را در قرآن کریم بارها ذکر شده است. سحاب مرکوم مثلا در قرآن کریم آمده است. اگر ابرها در آسمان وجود نداشته باشد، ما اگر هر قدر بگوییم که بارش بباره و بارش میبارد و فلان فلان، نمیبارد. پس در اونجا قدرت دیگری است که او قدرت خداوندی است که برای ما این اسباب چی کرده است؟ فراهم نموده است و ما را امر کرده است که باید از همین اسباب چی بکنیم؟ استفاده بکنیم.
مثلا به گونه از اسباب استفاده می کند که گویا تمام تأثیر در رسیدن به مقصود به آن بستگی دارد و بر خداوند نیز توکل و اعتماد چندانی می کند که گویا اسباب بدون نقش خدا هیچ ارزش ندارد و هرچی خداوند بخواهد همان خواهد شد و اسباب نمی تواند ما را بدون اراده خداوند به نتیجه برساند. اسباب نمی تواند که بدون اراده خداوند ما را به یک نتیجه برساند. در سوره تکویر ما یک آیه داریم. در سوره تکویر خداوند متعال می فرماید و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. شما هیچ چیز نمیخواین مگر آن چیزی که خداوند خواسته باشد آن صورت میگیرد. یعنی انسان هم اراده میکند، خداوند بر انسان هم اراده داده است. قوه اراده بر انسان داده است خداوند که ای انسان تو هم اراده کو، کار کو. تو رو هیچ کسی مجبور نکرده است که این کار کو یا کار نکو. انسان مختار مطلق است در زندگیش. انسان در زندگیش مختار مطلق است. حتی مسئله ایمان و کفر به اراده انسان تعلق دارد که انسان به اساس اراده خود مؤمن می شود، به اساس اراده خود کافر می شود. هیچ کس دیگر به کفر مجبور نساخته است و نه به ایمان آوردن. لذا ایمانی که به اساس رغبت و اراده انسان یعنی به میان بیاید او مقبول هست. ایمانی که به اساس جبر و فشار به میان می آید او مقبول نیست. لذا خداوند متعال برای انسان اراده داده است، ولی اراده انسان به اراده خداوند تعلق دارد در مسائل اسباب، در مسائل جهان. مثلا اگر همه انسان ها جمعشان باید کار صورت بگیرد، تا که خداوند متعال نخواسته باشد او کار صورت نمیگیرد. در جهان بدون اراده خداوند هیچ چیز صورت نمیگیرد. در جهان هیچ حرکتی بدون امر خداوند، بدون اجازه خداوند صورت نمیگیرد. پس اول باید انسان اراده کند، اینطوری که اراده خداوند بالکل فراموش بکند یا اراده خود فراموش بکند. از خود اراده ندارد، همش به خداوند میسپارد. این هم غلط است. خود انسان هم باید اراده بکند، کار بکند، اقدام بکند، از اسباب استفاده بکند، بعد از او به اراده خداوند دیگه چیزها را بگذارد. قسمی که خداوند متعال میفرماید فاذا عزمت فتوکل علی الله. وقتی که اراده انجام یک کار کردین، بعد از او به خداوند متعال شما توکل بکنید. این است عقیده درست و ایمان واقعی مؤمنان که باید ما در نقطه وسط در مسائل عقیده و جهان قرار داشته باشیم و از افراط و تفریط ما دوری بکنیم. با آخر برنامه رسیدیم. با امید که بهره برده باشین، موفق، مؤید و رستگار باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.